دوستا سلام علیکم. امروز باز در خدمت شم یک موضوع را کم ذکر منم. اولا موضوع همیه که پری روز در بندر یک دلخراش حادثه شد و در او حادثه 5 نفر جان خود از دست داد. خب ولی ډریور دیگه خداوند عالم مور زندگی بیده، کاش که دیگه هم امیر رقم نام شد. ډریور خو چې سلامت منده بچاو شده دیگه. در پشت از این ډریور یک بلوگه بایا مختصرا نمورم مگم بریشم. دویمی که هیچ کس واقع رستیم خو ندیده. بازار کس از پیش خود خیلی تبصره کدر یا یک شمگهی تر یک شمگهو تر یک شمگهی ډریور مو د زندگی د ایران دیده. خو رمضان بسیار کونه ډریور از رای اسلام آباد. البته بسیار ساله د اسلام آباد بود. هتل که بند شد، گست هاوس باز بیکار بود. 9 ماه میشه که یادم بیکار بود. 9 ماه خرج خانه خود چه رقم تیر کده. بسیار قدر پریشان بوده بیچاره. خلاصه تازه آقای اکبر حسینی باز ایر گاڑی خود ده پیش ازی. البته د گاڑی اکبر حسینی اول دفعه کی کراچی میں ده بوده. ایرار 15-16 سال شده که ایرار دیده. کونه ډریور بوده، اینو ډریور نبوده. از پیش خود خو مردم قدر گبا گفته. نگاه حادثه ده حادثه کس گفته نمیتونه که کی از این پیش هم نامش نمیدونم. یک بیچاره ډریور بود بسیار کونه 15-16 سال 20 سال ده میرا گاڑی چلاند. خو هم اکسیدنت کرد نه بس بسیار کلو میشه دیگه. البته یک چیز ما از تمام ډریورای رای اسلام آباد و کراچی خواهش کنم، چی موتر از خودشون باشه چی شما ډریور باشین. این را عاجزانه میگم دیگه، کس قرش نه. موتر را بسیار احتیاط کن، موتر را بسیار سنبال کن. 20-25 लाख रुपया 15 लाख रुपया 16 लाख रुपया 30 लाख रुपया موتر را از خود شما اگر از تمام قسم قیمت داره، اگر از مالک از تمام قسم قیمت داره و شما در ذریعه امزی روزی کماین البته قرنان میدین. همین موتر را هر رنگا مشه خیال کن. از گروپ که ما این درا خواهش نم دیگه ما ندیدم. ما همی در یک اندازه منم نه. درا مستی نکین، درا قدکس خربازی نکین، از یک دیگه خود پیش نشین. بازی تر ټچ قد یک دیگه خود نرین. از یاد چون بارا یکشون پیش مورین کراس منین گاز را دیگه گاڑی مایا اور ٹیک منین از پس دیگه گاڑی مایا اور اشاره داده نمیتنین که تو نہیں او بس پس شما مایا که گاه انتر اکبر وری میشه نه. الو اکبر را کس ندیده که چیز کار شده چیز کار نشده. بهرحال اکبر امز خود اولاد داره. شما تمام شم مادر پدر دارین، اولاد دارین، زن دارین، بچه دارین، زندگی دارین. هیچ کدام شما خوش نین که خدا نخواسته اکسیدنت کنین. هیچ کدام شما خوش نین که مادر پدر شما بی اولاد شونه. هیچ کدام شما خوش نین که اولادای شما بی سرپرست شونه. لیکن ما یک برادرانه خواهش از تمام شما منم، اگر یک جای هم ماین هر کدام شما از مرزی خو باین. قد یک دیگه خو ټچ نین، قد یک دیگه خو را تیزی نکن که تو پیش شدی ما پیش شدم. ډریور یو غو پیش شد ای پدر نزی فلانی رنالت از موتری گروه از مو تیر شد، از موتری کمپنی از مو پیش رفته. اینی گباره نکن در دل خو خیال. ما خبرم که نمونین، ما خالی دوباره دیاد شما میدم دیگه. خداوند عالم همین چیزی که در ډریوره دمیرا مورا مایا گاڑی از خود چیا یاده کرایه یا ده مزدوری مونه. خدا تمام شما را برای آل اولاد شم، برای مادر پدر شم زنده بیله. مهربانی کن امیرا حتما همیشه سوچ کن خود شما هم زندگی دارین، اولاد دارین، از پس خو زن و بچه دارین، مادر پدر دارین. امونا که سواری قنجغه شم امونا هم از یک خاندانه. خب تصادفات را کس پیشنگویی نمیتونه دیگه. اگر پیشنگویی کنه خب کس خدیگو مشکل دوچار نمشه دیگه. بهرحال ما دعا منم که تمام شما را پروردگار عالم خیر و خیریت همیشه نگاه کنه. برای اولادایشون، برای خانوارشون سلامت بشین. امیدوارم که امی ډریورای یاردو را از گوای من ناراض نمشه. اگر خدا نخواسته ایگو گپ ما در شبت لگیده در این باکس ما را بگه اینی گپ را تو غلط گفتی. بس ما یا معافی میخواییم یا قناعت میدم. چرا دویم گبیه که اسلام آباد که مورین وایل بلدی میرس بلدیم زی ویزا امی اجایگو که وسکٹ افغانستانی د جان شي. امی باکلو که قد پټکای قد لنگی ازرگی د سر شي.
مورن ماین امی بچا که از خارج اوریم زنا پیسه اینه که و مادر و پدر و آتای و آبای تو بور اسلام آباد انٹرویو بدی مهربانی کن 2 کروڑ روپے بریز نہ رہی نہ کن مهربانی کن لاکھا روپے بریز نہ رہی نہ کن مهربانی کن امینار سرش خلاص کن کو آبای و آتای اینجا پیسه دا درخت نیه که ما خچو ٹھک دیم یا سرچی کنم از درخت اینجا مو شاو روز جان میکنی پیسه کمایی منی امی چند شاو پیش کم بس چور کده بودم ماجه دار جای تام شد بلدی یک بوتل آو بندلی 5000 رز جیب خبر مکد دکاندار هم گفت تای ما نم پاؤں ام روپی آو خمزی بیگر اب تور چیز ضرور ہے کہ تو یک بندلی 5000 رز ثابت گر کده بڑے 50 روپی آو بڑے 40 روپی آو تو بندلی 5000 رز او مادر او آبای او مصدقیت شنو من بچا بسیار د خواری هم پیسه بریت کمایی کده او تور خوش تره که بندلی 5000 بریت رہی کده خو تو همی ترنا کو دیگرور د بلا نه دینا 8 लाख रुपये दमो बस از جیبایشون بر کده چیز مونی نخست پیسه رو بری چی مبرین چرا پیسه خدا را دا تمام دنیا نشان میدین 5 लाख रुपये از جیبایشون بر کده اینا لیار جای دار بس که از ربود 2000 رایش از اسلام آباد اول میده 2000 رایش استایه پریشاو یکونیم گنٹا پولیس کا دوزا فایرینگ کده دو گواجن کده از خاطر شما تمام رو بلا میدیم خو نمو موتر خودون شما خبرین چیزی که از رب تلاشی که دیگر غرض نگرفت نه چری ترمن ام پیسه خود مردم شو نکین و برادر شما که از بار پیسه رینین مادر پدر خورسرش خلاص کین پیسه نبرین خط خو دی زمان پیسه چی ونین که د جیب خو ونین موبایلای خوب دار جای شو ونین موبایلای خو نشو میدین که نمو این قصوالا موبایل داری و مادر و آبای مصدقیت شنو مواتای ریش سفید تو خوریش خود مفت سفید نک دینا امی اولاد تار سرش خلاص کن دیگرور دا بلا ندین یالی هیچ کس طرف اسلام آباد دیل چنام سا سفر کنه دا بس یالی مهربانی کن باز آزرگورم مهربانی کن یکو پیسای خوشو نکن درا که ما دین خماد دیدم نه ما دا جاز نگفتم یک دفعه کچم نقل کدم خاتو کالا یا رسید جان چی تمام شپور تلا منی جاز یک دمو فامین دا سفر چی رقم کالا بابشی از خانه بورس دی چی رقم کالا بابشین شمار سر خدا یا کشم نکی نمی کارار نه صاف سترا باشین ضرور خونیه که دا تمام دنیا نشو بدین که مو یخص پیسه داری خو آخرش چیز کار بشه اینی ترمشه نه اینال از بارش مو تمام راه خراب شده مهربانی کن روز سفر کن شاو سفر نکن یک قص کلو 8 लाख रुपये ای خدا عقل کی نبود 8 लाख रुपये از گیرشم دزور تفنگشا برد نه یک غریب دندر گیرشم بای خو 5 روپیه نمیدین همسایه خبر نموشین که همسایه مو گوشنه یا نان داره کالا داره نداره بچیش فیس داره نداره خایکش ناجوره بابیش یا ناجوره یا نلغیش ناجوره امینا پیسه دکتر داره نداره د قراری د شرافت د عزتمندانه طریقه د خوبی د احسان پالو پایل خو همسایه خو خانواری خو لیگو کس را خو پیسه نمیدین نه اونو نراب از مایه د زور از گیرشم اونو رقم 8 लाख 5 लाख 4 लाख روپیه از گیرشم د زور مبره نکن از برای خدا د این زمانه بسیار آسویه یت دبریل قد خو پیسه بس شاو سفر نکن مهربانی کده ام بلدی ویزا میزا کی مورین ام کلو شو آف نکن شوشا نکن نو مادرا خودنمایی نکن خودنمایی بس دیگه از خاطر خودنمایی خودون خود تمام دنیا رو ما بیقیمو ندیدیم ما شمالیم نه ما پیسه روش نکده لیکن ما ایتر نه تا تمام جای پیسه ما تمام شما رو از این پیشم زاری کردم که پیسه چینج پیسه مایده در یک جیب قبل همزوز از کوټه تا اسلام آباد که زار نخوردی چیز فرق کنه امی گوشنگی خو فایده داره نه امی روزه رو خداوندانم پالتو خو فرض نکده نه امی گوشنگی فایده داره دا گورم زنی تا اسلام آباد او ما وزوال از خانه خنجقه بوتل بگیرین پر کن کتاب بوتل درانه او بخرین نان بخرین یه چیز نکن اگر میخرینم در جیب خوب پیسه چینج بیلین هم دار جای رفتین هم پیسه چینج برکن اونمو پیسه را بگو جای مصرف کن کالا مالا در مسافرت کی قصد کلو زرق برق منه اونو لشار مار کی رفتین در هتل رسیدین هرچی خالای خوب موبشین از اونجا ازو بعد بسام شواف نکن و برادران بسام پیسه خدا مردم نشون ندین برای خودان چوب خطره باز نقل سیم از دوستایی که پاکستان باز قانونی گمرک کستم خورا منشی باز تبدیلی ورده اینچه خوب
قانون اساسی روزی 20 دفعه تبدیل میشه، قانون کشتم چیز کهله نه بازی ترنشنا کی تاوان کی نو برادرای کس خارج مایا خانواری خوره د کوټه د هر ځای کې سین سرچ خلاص کی ما پاکستان رقصې شنو خو از یک دانه موبایل زیاد نه میله دیگه شرا قبضه نه د پاکستان مگه به حق سرکار ضبط و به حق سرکار نمیشه افسرا مخره حکومت را کی خبر نه اینجا خو پاکستان ملک به خونده دیگه هر کس که هزار جای چور کت خلیب کت کند خورد اونمزوی پاکستان همزو خطاباش نه از دی سمزی آدمایی که غدارن برای زان خو برای ذات خو برای شخص خو فکر نه برای زی کشور برای زی خاک فکر نه دیگه یک موبایل باید پاکستان که استینالی $1200 تحفه را هر خارجی رو میله که قد خوبه را گاه خواه صوب ده گاه خوب قانونا بدل که مایی نمازی و کس پرسان که نگر گاه خو چند سال که در خارج ممندی پس میمدی موتر قد خورده میتنیستی نه یک یخچال یک دانه تلویزیون یک دانه کولر ایمو ایر کنڈیشن که موگی یک بلوک چیزا یک دانه آورده میتنیستین فری حالی خبر دارم پاکستان $1200 را حد مقرر کرده باز موبایل یک دانه تو وقتی که تاوان نکنین از مردم ها پرسان که موبایل که میرین بلکه خانواری خو حالی بیزم از برو که موبایل میرین $2 لک خو پدر نارد اینجی پی تی ای میشه که اجازت نامه میگیری که فعال کنی یا نکنی دیگه ما امیدوارم که دمی گبای ما کم فکر کن البته زور نیه ما هیچ غیت نگفتم که خوانا خواه ها گب از ما قبول کن یک مشوره یک صلاح نه یک قومی دوستایی که ٹیکسی میشرانن بسیار زیاد احتیاط کن جان خود خورم خیال کن موتر خورم خیال کن مسافرای خورم خیال کن دیم طرف اسلام آباد کی برای ویزا میزا مورین مهربانی کن قد خوب پیسہ نہ برین دو موٹر سفر کن روز از اسلام آباد هم روز رئیشن از این طرف هم روز بورین صبح گاه برشن و سیم هم دوستا کس خارج ما توقین دا توفا اردو دا موبایل هم در چیزا احتیاط کن که بازی ترنش نه دا میدان هوایی باید ما از پروردگار عالم بلده بیخیشم یک زندگی خوش طول عمر و آسانی سربلندی و عزت امید دارم انشاءالله بیخیشم سلامت بشین ریزا و کٹا زن عمر. السلام علیکم.